سلام خدمت شما عزیزان. با مجموعه آموزش‌های دیگه‌ای از مجموعه نرم افزارهای آفیس در خدمت شما عزیزان هستم. همینطور که اطلاع دارید نرم افزارهای آفیس یه سری نرم افزارها هستن که کاربردهای زیادی دارن، مثل نرم افزار ورد که یک نرم افزار واژه پرداز، نرم افزار پاورپوینت یک نرم افزار برای ارائه مطلب. نرم افزار دیگه‌ای که داریم نرم افزار اکسل هست. نرم افزار اکسل یک نرم افزار صفحه گسترده هست که بیشترین کاربردی که داره توی مبحث‌های آماری و حسابداری از این نرم افزار استفاده می‌کنن. خود نرم افزار به صورت یک سری از جدول‌ها هست که این جدول‌ها تشکیل شده از یک سری از خانه‌ها یا سلول‌ها اصطلاحاً بهش میگیم، که این سلول‌ها میتونن مستقل باشن یا به هم وابسته باشن. پس این نرم افزاریه که برای تحلیل مسائل عددی، محاسبات و ایجاد نمودارها معمولاً ازش استفاده میشن. برای اینکه به نرم افزار اکسل دسترسی داشته باشیم باید مجموعه آفیس رو حتما نصب کنید. بعد از نصب نرم افزار و مجموعه آفیس میایم روی گزینه استارت و از مجموعه برنامه‌هامون برنامه اکسل رو انتخاب میکنیم. صفحه آغازین اکسل به این صورت، اینجا چند تا زبانه داریم. در قسمت هوم ما اینجا چند تا انتخاب داریم، یکیش نیوه. اگر ما بخوایم یک صفحه جدید باز کنیم میایم در قسمت نیو. اگر قبلا فایلی رو داریم و میخوایم از اون فایل استفاده کنیم میتونیم از همین قسمت ریسنت استفاده کنیم و اون فایلی رو که قبلا ذخیره کردیم انتخاب کنیم. و اگر اینجا هم نیو رو انتخاب کنیم باز این گزینه بلانک ورک بوک رو ما میتونیم انتخاب کنیم. فایلای اکسل رو ما بهشون میگیم ورک بوک یا کارپوشه، چون مثل پوشه هایی هست که ما میایم داخلش برگاه هامون رو میذاریم. داخل نرم افزار که بریم بیشتر در مورد این گزینه صحبت میکنم. و اگر فایلی هم دارم میتونم از قسمت اوپن باز به فایلایی که قبلا ذخیره کردم دسترسی داشته باشم، یا از تب نیو بعد گزینه بلانک ورک بوک یا از همین هوم میتونم بلانک ورک بوک رو انتخاب کنم. هیچ فرقی با هم ندارن. خب صفحه اصلی اکسل به این صورت برامون باز میشه. چه قسمتایی داره برنامه اکسل؟ خب بالا رو که نگاه کنیم، بالا رو بهش میگیم نوار عنوان که اسم نرم افزار و اسم پیشفرض اون فایل رو برامون باز کرده. در این قسمت ما یه سری آیکونای سریع رو داریم مثل آندو و ریدو که میتونیم بهشون دسترسی داشته باشیم. در قسمت پایین نوار عنوان منوی فایل رو دارم که یک سری دستورات در این قسمت قرار گرفتن و کنار منوی فایل ما زبانه ها رو داریم که در هر زبانه یک سری از دستورات قرار گرفته و میتونیم از زبانه مربوطه گزینه مورد نظرمون رو انتخاب کنیم. اگر نگاه کنید میبینید که یک سری از گزینه‌ها، زبانه‌ها و دستورات شبیه نرم افزارهای دیگه مجموعه آفیس هست. بعضی از گزینه‌ها مشترک بین نرم افزارهای آفیس هست. خب این قسمت رو که نگاه میکنیم میبینیم که به صورت یک سری جدول هست. این جدول‌ها از یک سری از ستون‌ها و سطرها تشکیل شده. در نرم افزار اکسل ما 1,048,576 سطر داریم و 16,384 ستون داریم که از تلاقی این سطر و ستون‌ها یک سلول یا خانه به وجود میاد. ما به هر کدوم از اینا میگیم یک سلول، سل یا خانه که از تلاقی یک ستون و یک سطر به وجود میاد. هر کدام از این خانه ها یک آدرس مربوط به خودشون رو دارن. اینجا این خانه F6 هست. در این کادر ببینیم ما یک کادر داریم اینجا. این کادر رو بهش میگیم کادر نیم باکس، یعنی آدرس اون خانه یا سلول رو اینجا برامون نشون میده. پس کاربرد این کادر به خاطر همینه که ما آدرس اون قسمت رو بتونیم ببینیم.
بعد از اون یه سری گزینه ها رو اینجا داریم که مثلا اینجا گزینه مربوط به توابع هست و در این قسمت یک کادر داریم که اینو کادر فرمول بهش میگیم، نوار فرمول. گفتیم که نرم افزار اکسل یک نرم افزار آماری و محاسباتی هست، پس ما با اعداد کار میکنیم بیشتر و اعدادم لازمش اینه که یک سری از توابع رو به کار ببریم. پس این توابع رو میتونیم توی این کادر و یا از طریق این گزینه استفاده کنیم. خب برای نامگذاری ستون‌ها و سطرها هم اگر نگاه کنین، برای نامگذاری ستون‌ها از حروف الفبای انگلیسی استفاده شده. اگر من بیام این ور ببینین به این صورت که تموم که میشه از دوباره 2 تا A شروع میشه، A B تا آخر که به همین صورت نامگذاری شده و سطرهای ما هم با اعداد شماره گذاری شدن. خب ما یه چیز دیگه ای که گفتیم، ببینید ما اینجا بهش میگیم ورک بوک. نرم افزار اکسل رو ما میتونیم در یک فایل که بهش میگیم کارپوشه چند تا شبیه همین صفحه رو داشته باشیم، چون کارهای حسابداری مثلا یکی ممکنه که در یک شرکتی که کار میکنه بیاد یک آمار داشته باشه، آماراش فصلی باشه، لازمش اینه که 4 تا فصل داشته باشه. اصطلاحاً به هر کدام از این قسمت ها میگیم شیت که ما بعداً در ویدیوهای بعدی نحوه اضافه کردن شیت ها، تغییر نامشون و بقیه گزینه هاش رو هم میگیم. در این قسمت نوارهای مرورگر رو داریم که میتونیم اسکرول کنیم بین سطرها و ستونامون. یه گزینه ای هم که اینجا داریم مربوط به زوم هست، میتونم به این صورت و به راحتی سلول هام رو کوچیک یا بزرگ کنم. عزیزان در این ویدیو با محیط اکسل آشنا شدیم. در ویدیوهای بعدی به ایجاد فایل های مختلف و استفاده از تمام قسمت ها میپردازیم. لطفاً همراه من باشید و اگر ویدیو براتون مفید بوده حتما لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید که بتونید ویدیوهای بعدی رو ببینید. ممنون و سپاسگزارم.